درود عزیزان، من دیبا نوروز نژاد هستم. به کانال سکرت آف موویز خوش اومدین. این ویدیو متعلق به قسمت سوم سریال بامباشگابری یا نیمه تاریک من هستش. لطفاً برای مطلع شدن از ویدیوهای جدید کانال رو سابسکرایب و زنگوله رو هم روشن کنین. بعد از بوسه دوان لیلا میگه داری چی کار میکنی؟ تلافی اینو سر در میارم و با عجله و عصبانیت میره. دوان هم میره به ادریس زنگ میزنه و میگه طرف زنده است، توی بیمارستانه، هر لحظه ممکنه که حرف بزنه. بعدم احساس خستگی میکنه و میخوابه. توران سراسیمه میره به دادگستری و زنش بهش زنگ میزنه و میگه چرا یه دفعه رفتی؟ کنعانم موقعی که نامه قاتل رو میخون رفتارش یکم عجیب بود. دادستان ارشد به توران زنگ میزنه و بابت بیانیه‌ای که کنعان خونده احضارش میکنه. جلسه تشکیل میشه و دادستان ارشد از اینکه لیلا انقدر جوونه و پرونده رو بهش سپردن اصلا خوشش نمیاد و به یه بهانه‌ای لیلا رو میفرسته بیرون و به توران میگه کاشکی که این پرونده رو به دادستان محمد میسپردی. توران ضمانت میکنه که لیلا بهترین کار رو ارائه میده. پدر لیلا داره دوباره اخبار و بیانیه رو نگاه میکنه و پسرش میاد تو ازش سوال جواب میکنه که تو چی کار کردی؟ چرا اینطوری شدی؟ انگار که عذاب وجدان گرفتی. من میفهمم. اکرم میگه اگر قرار باشه کسی عذاب وجدان بگیره اونم تویی. برو بیرون. از طرف مافیاها به اکرم زنگ میزنن و میگن بعد از این از طرف رئیس من با شما صحبت میکنم. لوکیشن براش میفرستن که بره پیششون. کنعان از خواب بیدار میشه و میگه من چطوری اومدم اینجا؟ نوکت و مراد میان بهش میگن این وقت ظهر چرا خوابیدی؟ بعدم راجع به ریتینگ برنامه و اخباری که کنعان خونده صحبت میکنن و کنعان چیزی یادش نمیاد. میره توی دستشویی و از گوشیش اخبار رو نگاه میکنه و صورتشو میشوره و میگه من همچین کاری نکردم. لیلا دستور میده که تعداد نگهبانای مرد زخمی رو بیشتر کنن و ببینن توی 7 سپتامبر 1995 و روزای بعدش چه اتفاقی افتاده. توران لیلا رو خبر میکنه توی دفترش رو بهش میگه من ضمانت تو رو کردم ولی از هر کاری که میکنی و هر قدمی که برمیداری باید منو باخبر کنی. لیلا میگه جناب دادستان چطوری که دوباره آقا کنعان رو احضار کنیم؟ احساس میکنم که بین قاتل و آقا کنعان رابطه‌ای هست یا به دلیل نامعلوم دارن ازش سوء استفاده میکنن. مراد میگه کنعان خبر رو از روی برگه سفید خوند. پلین اینطوری گفت. نوکت از اینکه کنعان خبر رو حفظ کرده بوده خیلی هیجان زده است و کنعانم با ناباوری داره نگاهشون میکنه. توران به پسرش زنگ میزنه و میگه بیا اینجا با هم دیگه صحبت کنیم. نوکت میگه کجا میری؟ دادگستری پیش اون زن داری میری؟ رسما زده بود به سیم آخر. کنعان میگه تو ما رو کجا دیدی؟ نوکت میگه اومد اینجا دیگه عشقم حرف زدین با هم دیگه. کنعان تو مسیر که داره میره فکرش به هم ریخته است و زنگ میزنه از روانشناس وقت دیدار فوری میگیره. بعدم میره دفتر پدرش رو لیلا هم باهاش سرد برخورد میکنه. توران میگه پسرم تو برای چی این بیانیه رو میخونی؟ چرا وضعیت رو به هم میریزی؟ کنعان که چیزی برای گفتن نداره میگه بابا جون این کار منه، من دارم فقط کارمو انجام میدم. توران میگه یه قاتل داره توی شهر میگرده. مردم دارن ما رو مسخره میکنن. چه فکر و حساب و کتابی کردی؟ کنعان میگه اگر من نمیخوندم یکی دیگه میخون، یعنی مجبور بودم که این کارو انجام بدم. توران میگه اون آدم طرفو زنده آتیش زده. کنعان میگه میدونم، فیلمشو برام فرستادن. لیلا میگه وقتی که همچین فیلمی دستتون بوده چرا نیومدین به ما بگین؟ چون که ما داریم روش تحقیق میکنیم، دنبال قاتل میگردیم. چرا اصلا قاتل دائم با شما در ارتباطه؟ اصلا فکرشو کردین؟ کنعان میگه خب اگر منم جای اون بودم میخواستم صدام رو به درصد زیادی از مردم برسونم. منم با آدمی مثل خودم وارد ارتباط میشدم به همین سادگی. لیلا میگه میتونه دلیل دیگه ای داشته باشه، مثلا اینکه همدیگه رو بشناسین یا نقطه مشترکی داشته باشین. اگه کمی به حافظتون فشار بیارین شاید یه چیزی یادتون بیاد. جهر و بحثشون میشه و توران آرومشون میکنه و میگه ببین پسرم، ما به تو نمیگیم که کارتو انجام نده، ولی یه کاری هم نکن که کار ما به هم بریزه. کنعان میگه بابا من کارمو خیلی خوب انجام دادم. بهتره که به خانم دادستان بگین که کارشو خوب انجام بده. توران سر پسرش داد بیداد میکنه و بعدم با تلفن احضارش میکنن. تو موقعیتی که کنعان با لیلا تنهاست میخواد باهاش صحبت کنه و لیلا میگه باید بهم بگی خانم دادستان.
کنعان ازش عذرخواهی میکنه و لیلا میگه یه لحظه خواستی تجربه کنی و از خود بیخود شدی و جوگیر شدی و انجامش دادی. کنعان میگه من واقعا نمیفهمم که راجع به چی حرف میزنی. لیلا میگه یه چیزی که توی کانال اتفاق افتاد. واقعا یکیتون متفاوت باشین. به خدا اگر یکیتون فرق داشته باشین اسممو عوض میکنم و میره. بعدم پایین با یاسمین برخورد میکنه و یواش جریان بوسیدن کنعان رو بهش میگه. میره سر تیمش داد و بیداد میکنه که بریم بایگانی رو بگردیم. از همه طرف تحت فشاریم. وقت رو تلف نکنیم. باید پیدا کنیم که قاتل چه ارتباطی با کنعان داره. یکی از تیمش میگه شایدم باهاش همکاری نکنه ولی نخواد که دستگیر بشه. شایدم داره بهش کمک میکنه. موقعی که کنعان داره میره به پدرش میگه من یه مسئولیتی در قبال بیننده هام دارم. باید خوندم و تموم شد. توران میگه ببین من فقط میخوام یه چیزی رو بدونی پسرم. من پدرتم. میتونی همه چیز رو برام تعریف کنی. من همیشه کنارتم. لیلا و تیمش تصمیم میگیرن که یه کاری رو انجام بدن ولی فعلا به دادستان توران نگن. کنعان میره پیش روانشناس و همه چیز رو تعریف میکنه و میگه انگار که یه فراموشی کوچیک داشتم. حدود نصف روز رو یادم نمیاد و نمیتونم به کسی هم چیزی بگم. روانشناس میگه اول ازتون نوار مغزی میگیریم بعد ببینیم که میتونیم چیکار کنیم. کنعان از روانشناس میخواد که همه چیز محرمانه بمونه. وقتی که کلاه نوار مغزی رو میذاره رو سرش از آشفتگی خودش توی آینه بدش میاد و انگار که دوتا شخصیت رو همزمان در خودش میبینه. میره خونه و چندین بار اخباری که گفته رو نگاه میکنه و هیچی متوجه نمیشه. اکرم داره میره سر قرار که پسرش هم مراقبشه و از مادرش میپرسه که چیزی شده که بابام اینطوری رفتار میکنه. شاهین دم میخواد حواس پسرش رو پرت کنه. لیلا به پدرش زنگ میزنه و متوجه میشه که بیرونه و ازش میخواد که راجع به قضیه حمدی اگر چیزی یادش میاد بهش بگه. ولی اکرم میگه من چیزی یادم نمیاد. میره به لوکیشنی که بهش گفته بودن و اونا هم ازش میخوان که از طریق دخترش بفهمه که عرفان توی کدوم بیمارستانه و از بیمارستان بیارتش بیرون. وگرنه قضیه لو میره و اکرمم لو میره بعدش هم مافیاها لو میرن. لیلا روی مبل خوابش برده و با اومدن دوستش صبح بیدار میشه و یاسمین کلی غر میزنه که چرا اینطوری هستی؟ اون لیلای سابق کجاست؟ پرده ها رو بکش، یه نوری بیا توی خونه، بیا با هم صبحونه آماده کنیم. یه سفر بریم، یکم اجتماعی بشیم. لیلا میگه من همینقدر که با تو اجتماعی میشم کافیه. مراد هم میاد دیدن کنعان و میخواد ببینه که حالش چطوره بعد از رفتارهای دیروزش. طاهر سر صبحی رفته پیش دوستش که از زندان آزادش کرد و دوستش هم بهش پیشنهاد کار میده و یه اسلحه هم به صورت هدیه بهش میده. لیلا و دوستش سر صبحونه یکم با هم گپ میزنن و مراد هم میخواد بفهمه که کنعان چه شده و کنعان حوصله‌اش سر میره و اسپیکر رو روشن میکنه. لیلا از دوستش میخواد که یکم توی پرونده ها کمکش کنه و یاسمین حوصله‌اش سر میره و میگه بیا بریم بیرون یکم هوا بخوریم. مراد و کنعانم بیرون نشستن و لیلا براشون توی قیافه میره. مراد میره برای خودش ساندویچ درست کنه که کنعان دوباره اخبار رو نگاه میکنه و صداش توی اسپیکر پخش میشه. لیلا میره شروع میکنه به داد بیداد کردن باهاش که این کارا چیه میکنی؟ از سر لجبازی با من این کارو میکنی؟ تو شوخیت گرفته؟ کنعان میگه بیا با هم دیگه رک صحبت کنیم چی شده؟ لیلا میگه من دارم رک صحبت میکنم ولی این تویی که همه چیزو لاپوشونی میکنی. کسایی که پشت کاراشون وای نمیستن اعصاب منو خراب میکنن. کنعان میگه من که ازت معذرت خواهی کردم دیگه چیکار کنم؟ لیلا میگه همینقدر تو نمیتونی هر طور دلت خواست با من رفتار کنی. بحثشون میشه و لیلا میذاره میره و کنعانم به مراد و یاسمین میگه شما یکم اینجا بشینین تا من برم ببینم چی شده. میاد داخل خونه لیلا و بهش میگه من ندونسته کاری کردم که عصبانی شدی. بیا جزئیاتو با هم مرور کنیم. میرسن به جایی که دوان لیلا رو برده بوده توی اتاق خبر و لیلا میگه تو بعدش منو بوسیدی. کنعان اول یادش نمیاد و بعد خودش رو جمع و جور میکنه و میگه خب یه لحظه دلم خواست اون کار رو انجام بدم و انجام دادم. گویا که نتونستم در مقابلت مقاومت کنم. یه لحظه اونطوری شد ولی کاشکی که نمیشد. خیلی پشیمونم. واقعا ازت عذر میخوام. لیلا میگه باشه بحث رو تموم کنیم. انگار که اتفاقی نیفتاده. قرار میشه که کنعان بره و لیلا هم بلند شه بره به جمعشون بپیونده. لیلا میاد پیش کنعان و یاسمین و مراد میشینه و یکم با هم گپ میزنن و
راجع به عشق و اینجور چیزا حرف میزنن و مراد میگه در اصل عشقی وجود نداره. ما مردا به خاطر اینکه شما زنا رو به اون نقطه زمان رابطه جنسی بکشونیم براتون گل میخریم و این همه کار انجام میدیم. لیلا با رفیق هماهنگ کرده بوده که یه رو بعد بهش زنگ بزنه و رفیق زنگ میزنه و لیلا میگه باشه پس شما اقدامات لازم رو انجام بدین. بنویس یاسمین جاده 18 پلاک 5. باشه منم میام. یاسمین و لیلا میرن سمت خونه‌شون و مراد هم به کمال میگه آخه تو چرا توی استودیو خانم دادستان رو میبوسی؟ یاسمین بهم گفت. کمال همه چیزو مرور میکنه و میگه مگه میشه من این چیزا رو یادم بره؟ لطفاً ویدیو رو لایک کنین و برای دوستانتون بفرستین. با تلفن ادریس که رمزشون رو میگه که ماشین توی تعمیرگاه و تعمیر شده میگه من دوانم. جاده 18 پلاک 5 قراره که منطقه تحت حفاظت پلیس باشه. باید مراقب باشین. آماده باش امشب شبکاری. اکرم با یه مردی قرار گذاشته و بهش میگه یه نفر به اسم عرفان که کلاً توی آتش سوزی سوخته رو باید برام پیدا کنی. شب لیلا به منطقه حفاظت شده میره و یه عده توی ون هستن و 2 نفرم توی ماشین و 1 نفرم پیاده ایستاده تا ببینن که فرد مشکوکی اونجا میاد یا نه. ادریس و دوان میرسن و ادریس میگه عجله نکن من دارم میرم سراغ ترانسفورماتور. بی خبر از من حرکت نکن. ادریس میره برق منطقه رو قطع میکنه و لیلا میگه دید در شب رو روشن کنی. دوان کم کم به منطقه نزدیک میشه و از زیر ماشین متوجه حرکت پا میشه و شروع میکنه به فرار کردن و اکیپ لیلا هم به دنبالش. دوان به یه پارکینگی میرسه و در پارکینگ رو با لگد باز میکنه و میره قایم میشه. لیلا هم به سمتش میره و از رد کفشش که خیسی جا گذاشته متوجه میشه که یه نفر رفته توی پارکینگ و چراغ قوه میندازه و میره توی پارکینگ و دوان از پشت سر میگیرتش و اسلحه‌شو میندازه زمین و حواسشو پرت میکنه و فرار میکنه. لیلا میاد بیرون و بهش ایست میده و میگه اسلحه‌تو بذار روی زمین. دوان چند تا گلوله این ور اون ور الکی میزنه و حواس لیلا رو پرت میکنه و فرار میکنه. میشینه توی ماشین ادریس و میگه تو تله لیلا افتادیم. لیلا به رفیق میگه از دستمون فرار کرد اما دنبالشیم. حداقل میدونیم که با کنعان ارتباط داره. اکرم میره پیش بالادستیاش و میگه همه چیز توی این پرونده نوشته شده که توی کدوم بیمارستان نگهش میدارن. خودتون برین از بیمارستان بیارینش بیرون و دیگه هم به من زنگ نزنین. نمیتونم دیگه کاری بکنم. لیلا وقتی که میاد خونه میبینه که کنعان نشسته توی حیاط. میاد کنارش میشینه و میگه نمیدونم شاید عجیبه ولی احساس میکنم که قاتل با تو یه ارتباطی داره. کنان تا حالا کسی به صورت فیزیکی تعقیبت کرده؟ کنان میگه نه. لیلا میگه اخیراً اتفاق عجیبی توی زندگیت افتاده؟ احساس کردی که یه چیز عجیبی شده؟ کنان میگه آره اخیراً قلبم خیلی تون میزنه. ببین منم حداقل به اندازه تو میخوام که اون قاتل دستگیر بشه و واقعاً دلم میخواد که بهت کمک کنم. صبح لیلا توی دادگستری از رفیق میپرسه رد پایی پیدا کردین؟ رفیق میگه یه ماشین متروکه پیدا کردیم که بعداً هم آتیشش زده بودن. نه اثر انگشتی نه فیلمی هیچی نیست. میخواین آقا کنعان رو تعقیب کنیم؟ لیلا میگه نه فعلا نیازی نیستش. یه دسته گل از طرف کنعان برای لیلا میاد و رفیق هم همون موقع میاد میگه خانم دادستان طرف خطر حیاتی رو پشت سر گذاشته داره به هوش میاد بریم بیمارستان. لیلا توی مسیر به کنعان زنگ میزنه و ازش بابت گل تشکر میکنه و دعوت کنعان رو برای صبحونه رد میکنه. دکتر عرفان میگه الان نمیتونین باهاش صحبت کنین. خطر حیاتی داره. هر وقت که تونست حرف بزنه منم تایید کردم میتونین باهاش حرف بزنین. ممکنه فردا و ممکنه یک هفته دیگه. کنعان میاد پیش مادرش و مادرش میگه انگار که وقتی که داشتی اخبار رو میخوندی تون صدات متفاوت بود. یه جوری عجیب و غریب شده بودی. انگار که خودت نبودی. این همه کار میکنی. یکم استراحت کن. یه سفر برو. قبلا منو با خودت میبردی بیرون. منو ببر بیرون با هم غذا بخوریم. یه مقدار از بچگی کنعان براش تعریف میکنه و همدیگر رو بغل میکنن. وقتی که مادر کنعان میره چای بریزه ادریس به کنعان زنگ میزنه و شخصیت دوان برمیگرده. ادریس رمزشو میگه و دوان میگه من خودمم. ادریس میگه عرفان به هوش اومده. باید پیداش بکنیم. این کار خودته. از دادستان لیلا باید بتونی پیداش کنی. دوان میگه باشه من شب حلش میکنم.
وقتی که مادرش برمیگرده عجیب و غریب نگاهش میکنه و گریهش میگیره و سرشو میذاره روی پای مادرش هم نوازشش میکنه و دوان میگه دلم تنگ شده برای بچگیام. خسته شدم از این که خودم نمیتونم جای خودم زندگی کنم. مادرش میگه ببین منو ببر بیرون دوباره با هم غذا بخوریم. نظرت چیه؟ دوان میگه باید برم و سریع از پله ها میاد بیرون و به سمت ماشینش میره و میگه حوصله این احمقا رو ندارم. توی ماشین دوباره به خودش میاد و میگه لعنتی من چجوری اومدم توی ماشین؟ آخه چرا همه چیزو فراموش میکنم؟ مادرش با بغض بهش زنگ میزنه و میگه حالت خوبه؟ یهویی رفتی چی شد؟ حتی منم نبوسیدی. کنان عذرخواهی میکنه و میگه یه کاری برام پیش اومده بود. مجبور شدم که سریع برم. تو مواظب خودت باش. لیلا میره پیش پدرش و میگه 7 سپتامبر 1995 چیزی یادت میاد؟ اکرم میگه نه دخترم این همون تاریخی نیست که کنعان توی اخبار برامون خون. چرا هی از من میپرسی؟ مگه قبلا بهت نگفتم که حمدی رو نمیشناسم؟ خوشم نمیاد از این رفتارت. یه دختر باید حرف پدرش رو باور کنه. لیلا میگه خب یه پدرم نباید به دخترش دروغ بگه. چرا نگفتی که باهاشون شراکت کردی؟ اکرم میگه خب خجالت کشیدم. از اینکه اسمم کنار همچین آدمی بیاد خجالت کشیدم. لیلا میگه نگاه کن بابا من فقط دختر تو نیستم. من در عین حال دادستان این کشورم هستم. اینو یادت نره. دوست طاهر میارتش توی بیمارستانی که عرفان بستریه و به طاهر میگه تو یکم اینجا منتظر باش. من یه 5 دقیقه یه کاری انجام بدم و بیام. بعدم از طاهر عکس میگیره. خانواده اکرم سر میز شام هستن که عکس طاهر برای اکرم فرستاده میشه و مافیا به اکرم زنگ میزنه و میگه نمیتونی کارو نیمه تموم بذاری و بری. با پسرت شروع کردیم اما درد سر اصلی دخترته. پسرت الان توی بیمارستانیه که عرفانم اونجاست. میتونیم آتش سوزی را بندازیم و بگیم کار پسر تو بوده. دخترت هم که بفهمه دیگه نمیتونی از زندان بیای بیرون. اکرم میگه چرا دارین این کارو با من میکنین؟ پسرم با شما چیکار کرده؟ مافیا میگه کار خوبی نکردی که پرونده رو انداختی و رفتی. باید خودت عرفانو از بیمارستان بیاری بیرون. اکرم زنگ میزنه به همون مردی که کمکش کرده بود و میگه پیدا کردن اون مرد کفایت نکرده. باید بدزدیمش. ادریس به دوان زنگ میزنه و میگه این دادستان اینقدر به کنعان مشکوک شده معذبم میکنه. زن رسما تومه انداخته جلوت. عرفانم که داره به هوش میاد. دوان میگه باشه من یه جوری حلش میکنم. قطع کن طرف داره میاد. لیلا اومده از استخر محوطه استفاده کنه و دوان سریع 2 گیلاس مشروب درست میکنه و تو یکیش داروی خواب میریزه. گیلاسای مشروب رو میبره و شروع میکنه به حرف زدن و با لباس میپره توی آب. لیلا میگه امیدوارم که بیش از حد بهم نزدیک نشی. دوان میگه تو از من ترسیدی؟ لیلا میگه نمیترسم. راستش من میترسم که من بهت آسیب بزنم چون که کمربند مشکی دارم. دوان میگه منم توی مدرسه کمربند قرمز داشتم. سعی میکنه گیلاس مشروب و تعارف لیلا بکنه که اونم بخوره و میگه دیدم اضطراب داری گفتم کمکت کنم. لیلا میگه نه اضطراب ندارم. دوان گیلاس مشروب خودش رو تا ته سر میکشه و لیلا هم مشروب پس میزنه و میگه بعضی وقتا نمیتونم درکت کنم. بعضی وقتا خیلی رمانتیکی مرد خوبی به نظر میای ولی بعضی وقتا کسل کننده میشی. شبیه کازانو میشی. یکی که کنارش خوش میگذره بهت ولی نمیتونی بهش اعتماد کنی. دوان میگه شاید شبها یه روانی از وجودم میاد بیرون. از کجا معلوم؟ لیلا گیلاس مشروب رو نگاه میکنه و میگه وقت رفتنه. به خاطر منم لباس تو خیس کردی. وقتی لیلا میخوابه دوان لباساشو میپوشه و میاد توی اتاق لیلا و لپتاپشو برمیداره و با خودش میره پایین. عکس روی میز که عکس لیلا و پدرشه توجهشو جلب میکنه. پاش میخوره به یه چیزی و لیلا از خواب بیدار میشه و میره پایین و همه جا رو میگرده و سبد رو صاف میکنه و یه لیوان آب میخوره و دوانم توی آشپزخونه قایم شده. بعد از رفتن لیلا لپتاپ رو باز میکنه و میبینه که فایلا زیاده. میره پیاما رو میخونه و متوجه میشه که بیمارستان عرفان کجاست. لیلا دوباره شک میکنه و اسلحه رو برمیداره و میاد پایین و میگرده و دوانم چاقو به دست وایساده کنار کانتر. کمیسر رفیق به لیلا زنگ میزنه و میگه طرف هوش اومده. لیلا میگه باشه یه اکیپ بفرستین خونه من یکم سر و صداست دوربینا رو چک کنن. لیلا که میره بالا دوان از خونه میره بیرون و
حالا هم که آدرس رو پیدا کرده سوار ماشین میشه و میره. لیلا هم یکم بعد میره. توران میاد خونه و میبینه که زنش تا ساعت 4 صبح بیدار مونده. ازش میپرسه باز این قرصا رو میخوری؟ چرا بیداری؟ مادر کنان میگه امروز دوان اینجا بود. اون برگشته. دوان توی بیمارستان لباسای کنعان رو میپوشه و ادریس بهش میگه داری ریسک میکنی. خانم دادستانم اینجاست. دوان میگه باید عجله کنیم. میره بالا و میبینه که توی بیمارستان آتش سوزی شده و میگن باید همه تخلیه کنن. 2 مرد با لباس پرستار میان به پلیسا میگن آتش سوزی شده. باید بیمار رو ببریم. لیلا هم اومده توی بیمارستان. مریض رو میذارن توی آسانسور رو میبرن پارکینگ. دوانم دنبالشون میدوه ولی بهشون نمیرسه و به ادریس زنگ میزنه و میگه پلیسا رو بیهوش کردن. تو بیا دنبال من. رفیق به لیلا میگه همه جا رو گشتیم و نتونستیم پیداشون کنیم. شما اینجا باشین من میرم دنبالشون. پلیسا زخمی میان و میگن متاسفانه بیمار رو بودن. ادریس و دوان رد آمبولانس رو گرفتن و رسیدن به جایی که عرفان رو بردن داخلش. اکرم به عرفان میگه بلا به دور باشه داداش عرفان. دیگه از این به بعد آزادی. دوان در پشتی رو میشکونه و داخل میشه. اکرم میگه عرفان بهم بگو ببینم کی این بلا رو سرت آورد. عرفان به زور میتونه صحبت کنه و اسم دوان رو میاره و بعدش هم میگه تلویزیون. دوان هم رفته از بالا که بهشون شلیک کنه. وقتی اکرم رو میبینه یاد عکسی که توی خونه لیلا دیده بود میفته. لیلا و تیمش هم دارن دوربینای مداربسته بیمارستان رو چک میکنن که لیلا شک میکنه و تصویر رو زوم میکنن و کنعان رو توی دوربین تشخیص میده. دوستان عزیزم اگر از این ویدیو خوشتون اومد لطفاً ویدیو رو لایک و برای دوستانتون بفرستین و نظراتتون رو هم کامنت کنین. ممنون که تا آخر ویدیو همراه هم بودین. خدا نگهدارتون.